Learn Persian or Farsi with short stories. Hello my lovely friends, welcome back to Learn Persian with Asal. Today we have another short story. As you know, we have 3 steps in short stories. Let's start the step 1, defining the new words. مدارا کردن. مدارا کردن. با پدر پیرت مدارا کن. با پدر پیرت مدارا کن. عالم. عالم. Pay attention that عالم is the wise man, someone who knows everything. But عالم with a means the world, which in Persian is جهان, دنیا, عالم. مردی نزد عالمی از پدرش شکایت کرد. مردی نزد عالمی از پدرش شکایت کرد. آزار دادن. آزار دادن. آزار دادن. پدرم مرا بسیار آزار می دهد. پدرم مرا بسیار آزار می دهد. مزرعه. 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 گندم. گندم. از من می خواهد در مزرعه گندم بکارم. از من می خواهد در مزرعه گندم بکارم. بهانه گیری. بهانه گیری. مرا با این بهانه گیری هایش خسته کرده است. مرا means من را با این بهانه گیری هایش خسته کرده است. نصیحت کردن. نصیحت کردن. آیا فرزندت را نصیحت می کنی؟ آیا فرزندت را نصیحت می کنی؟ زود رنج. زود رنج. Someone who gets annoyed easily. زود رنج. گوشه گیر. گوشه گیر. گوشه گیر. در پیری انسان زودرنج و گوشه‌گیر می شود. در پیری انسان زودرنج و گوشه‌گیر می شود. Okay, step 2 is to read the story slowly. مدارا با پدر پیر. مردی نزد عالمی از پدرش شکایت کرد. گفت پدرم مرا بسیار آزار می دهد. پیر شده است و از من می خواهد یک روز در مزرعه گندم بکارم. روز دیگر می گوید پنبه بکار و خودش هم نمی داند دنبال چیست. مرا با این بهانه گیری هایش خسته کرده است. بگو چه کنم؟ عالم گفت با او بساز. گفت نمی توانم. عالم پرسید آیا فرزند کوچکی در خانه داری؟ گفت بلی. گفت اگر روزی این فرزند دیوار خانه را خراب کند آیا او را میزنی؟ گفت نه، چون اقتضای سن اوست. آیا او را نصیحت میکنی؟ گفت نه، چون مغزش نمی کشد. گفت میدانی چرا با فرزندت چنین برخورد میکنی؟ گفت نه. گفت چون تو دوران کودکی را طی کرده ای
و میدانی کودکی چیست. اما چون به سن پیری نرسیده ای و تجربه اش نکرده ای، هرگز نمیتوانی اقتضای یک پیر را بفهمی. در پیری انسان زود رنج می شود، گوشه‌گیر می شود، عصبی می شود، احساس ناتوانی می کند و غیره. پس برو و با پدرت مدارا کن. اقتضای سن پیری جز این نیست. Well guys, let's start the step 3. Read the story faster. مدارا با پدر پیر. مردی نزد عالمی از پدرش شکایت کرد. گفت پدرم مرا بسیار آزار می دهد. پیر شده است و از من می خواهد یک روز در مزرعه گندم بکارم. روز دیگر می گوید پنبه بکار و خودش هم نمی داند دنبال چیست. مرا با این بهانه‌گیری‌هایش خسته کرده است. بگو چه کنم؟ عالم گفت با او بساز. گفت نمیتوانم. عالم پرسید آیا فرزند کوچکی در خانه داری؟ گفت بلی. گفت اگر روزی این فرزند دیوار خانه را خراب کند آیا او را میزنی؟ گفت نه، چون اقتضای سن اوست. آیا او را نصیحت میکنی؟ گفت نه، چون مغزش نمیکشد. گفت میدانی چرا با فرزندت چنین برخورد میکنی؟ گفت نه. گفت چون تو دوران کودکی را طی کرده ای و میدانی کودکی چیست. اما چون به سن پیری نرسیده ای و تجربه اش نکرده ای، هرگز نمیتوانی اقتضای یک پیر را بفهمی. در پیری انسان زود رنج می شود، گوشه‌گیر می شود، عصبی می شود، احساس ناتوانی می کند و غیره. پس برو و با پدرت مدارا کن. اقتضای سن پیری جز این نیست. Okay guys, that was the story of today. I hope you enjoyed a lot and tell me what do you think about this story. Also, don't forget to answer the comprehension questions at the end of the story. I will check all of your answers as soon as possible. By the way, if you want to support me, you can subscribe to Learn Persian with Asal channel and like the video. And for supporting more, you can visit my Patreon and join in my Patreon. You can find the link in the description. And you know that there is no obligation, but there is much appreciation. بوس به کله هاتون. Thanks for watching. I'm Asal. Love you. Bye.